3 2 1 واقعا من در عجبم برای سری قصه ها بله. که اصلا نیما جان اصلا نمیذاره شما بخوابی. چرا؟ چون میگه این ادامه این قصه چی میشه؟ یه سری قصه ها مثلا جان اصلا من خودم بلدم ولی هی دوستم ذوق دارم که برای شما تعریف کنم. دست شما در. حالا این دو روزی که برای شما داستان تعریف کردم شما تجربه داشتید؟ بله خواب داشتید. من اصلا عزیز من قربونت بشم من هی میام میگم این قصه قصه میبینن نه نمیشه من باید ادامه قصه رو خیلی کار خوبی میکنید. دست شما در خواهش نکنه. میکنم آفرین. خواهش میکنم مثلا هم شروع میکنم بفرمایید. بفرمایید. یکی بود یکی نبود غیر از خدا هیچ کس نبود. آفرین بلد واقعا بلد اصلا من همه جای تجربه میکنم که تو بلدی آفرین. خب گفته بودیم که امام حسین به خاطر نامه های مردم کوفه که دعوتشون کرده بودن به شهرشون راه افتاده بودن تا برن اونجا. اما وقتی امام راه افتاد خلیفه قلابی یا حاکم بدجنس چیزو به کوفه فرستاده بودیم دیگه. خلیفه قلابی فرستاده بود این حاکمه خیلی بدجنس واقعا بدجنسه. اون با ترسوندن مردم با پول دادن بهشون کاری کرد که نظرشون عوض بشه. یعنی چی؟ یعنی اونا دوست داشتن که به امام کمک بکنن. اول گفتن بیا بله. بعد که اون شروع کرد اینا رو باش صحبت کرد بهشون گفت بهتون پول میدم اگه پول نخواین شما رو زندان میکنم اگه نه که بله. آره اینو ما نظرشون عوض ما چی میگیم؟ ضربه مثلا هست میگیم چی؟ این طرف چی میوزه باد میاد هر بر باد میوزه این میره. بابا یه چیز هم همینو گفت. باباش گفت که من داشتم پرواز میکردم آره. هوا خوب بود بادم اصلا نبود خیلی خوب. آقا بابای شما مگه اینجوری چیزه؟ خلبانه. اصلا خلبان رو کار ندارم عزیز من. پس چی؟ میگن که این بیدیه که نه به سمت هر بادی بیاد میوزه و میره سمت اونا اینجوری بودن. خلاصه از بابات بپرسی چی؟ من بگو این چیزها رو من میگم شما من خودم از شما یاد میگیرم. میگن باید هر وقت بیاد همون بر میره. خلاصه یادم بیاد. بی وفا بودم. بله. مردم بی وفای شهر کوفه حالا داشتن برای جنگیدن با امام حسین آماده میشن چی؟ و امام بله. اینا که الان گفتن نامی می‌خواستن بدن که بیا که بعد اینا رو خریدن بعد گفتن می‌خواستن بجنگن. میگم که باد هر سمتی ببری اینو میرن سمت اون میرن اون بر. باد به پرچم میشن. اصلا نه اینا واقعا آدمای خیلی نامردن. من اصلا دوستشون ندارم اینا. خلاصه امام داشت به شهرشون نزدیک میشد دیگه. یا همه چی داشت جدی تر میشد. قبل از اینکه امام حسین به شهر کوفه برسه حاکم بدجنس